خودارضایی بخشی طبیعی از نیاز جنسی انسان هستش که میتونه استرس رو کاهش بده و به فرد کمک کنه که یاد بگیره از چه چیزی در رابطه جنسی لذت میبره. ولی اگر اجباری بشه ممکنه که برای افراد مشکل به وجود بیاره. اگه اینطور باشه راههای زیادی وجود داره که یک فرد میتونه در واقع خودارضایی رو متوقف کنه. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. سلام، من رضوان شکارچی هستم، روانشناس، سکس-تراپیست و زوج‌درمانگر. به کمک ویدیوهای آموزشی که میسازم من به شما کمک میکنم که زندگی جنسی و عاطفی بهتر و لذت بخشتری داشته باشید. اگر برای اولین بار هست که کانال من رو میبینید لطفاً سابسکرایب کنید. و اینجا میخواستم از همه شما تشکر کنم که با همراهی شما به 1000 سابسکرایبر رسیدیم و به زودی این خانواده رو گسترش میدیم. ممنون که با من همراه هستید. در برخی موارد خودارضایی میتونه احساسات منفی در فرد به وجود بیاره و یا جنبه‌های از زندگی فرد رو در واقع تداخل ایجاد کنه. به عنوان مثال اگر شخص تعامل خودش رو با دیگران به خاطر خودارضایی از دست بده یا به خاطر خودارضایی کارش رو از دست بده، ممکنه که زمان اون رسیده باشه که فرد خودارضایی رو متوقف کنه. در موارد بسیار نادر هم که خیلی غیر معموله ممکنه که خودارضایی باعث تحریک پوست و یا تورم آلت تناسلی بشه که در این صورت ممکنه برای اینکه علائم رو کاهش بدیم بهتر باشه که در واقع خودارضایی رو متوقف کنیم. اگر خودارضایی در حال تبدیل شدن به یک مشکل بزرگ باشه، در واقع استراتژی ها و تکنیک های زیادی وجود داره که فرد میتونه به کمک اونها خودارضایی رو متوقف کنه. یه دونه از اینها و یا ترکیبی از اونها از موارد زیر که من به اونها اشاره میکنم میتونه مفید باشه. هنگامی که خودارضایی در زندگی فرد تاثیر منفی میذاره، کمک گرفتن از یک متخصص، یک روانشناس و یا سکس تراپیست میتونه مفید باشه. این امکان وجود داره که دلایل دیگری مثل در واقع وسواس فکری و اجباری مشکل اصلی باشه برای انجام خودارضایی. به همین دلیل مهمترین نکته صحبت کردن با یک روانشناس، یک درمانگر و یا یک سکس تراپیست میتونه به شما کمک کنه، به شما کمک میکنه که با احساسات منفیتون کنار بیاین و یادگیری راهبردهای در واقع اصلاح رفتار برای توقف خودارضایی میتونه مفید باشه به کمک یک متخصص. قرار گرفتن در معرض پورنوگرافی میتونه میل به خودارضایی رو در واقع تحریک کنه. افرادی که میخوان خودارضایی رو متوقف کنن باید از فیلم ها، تصاویر و یا وبسایت های در واقع پورنوگرافیک خودداری کنند. اگر فردی بتونه بین خودش و مطالب پورنوگرافی در واقع یک مانع ایجاد کنه، کم کم میتونه بهش کمک کنه که عادت خودارضایی رو ترک کنه. این روزها دسترسی به پورنوگرافی، به وبسایت ها، به فیلم ها بسیار آسون شده. با این حال افراد میتونن یک محدودیت هایی روی در واقع مثل فیلترهایی بر روی دستگاه های خودشون، مثلا موبایل خودشون، لپتاپ خودشون داشته باشن که از در واقع تماشای این فیلم ها خودداری کنن. اگرچه ممکن الان بگید که خب خیلی راحت میشه مثلا اون فیلتر رو برداشت، بله، ولی همون زمان گذاشتن برای اون رفع فیلتر و اون محدودیت ها برای فرد میتونه در واقع خسته کننده بشه و به فرد کمک میکنه که کنترل تکانه خودش رو از به دست بگیره و اجازه نده که این میل به تماشای پورنوگرافی بر اون غالب بشه و به اون کمک میکنه که این میل رو در واقع سرکوب کنه و یا از بین ببره.
یافتن راه‌هایی که در واقع شما رو باعث میشه که مشغول کنه و تمایل به خود ارضایی رو در شما میتونه کمتر کنه، میتونه برای شما مفید باشه. یک راه‌های مثلا جدیدی پیدا کنید که انرژی خودتون رو از اون طریق بتونید تخلیه کنید. جایگزین زمانی میشه که میخواید خود ارضایی کنید. مثلا سرگرمی‌های جدید یاد بگیرید، مثل موسیقی یا یک مثلا ورزش جدید رو امتحان کنید. سعی کنید که یک مهارت جدید رو یاد بگیرید. وقتی که شما صرف یادگیری یک مهارت جدید میکنید، در واقع وقت کمتری برای تصورات یا فکرهای جنسی پیدا میکنید و به مرور زمان باعث میشه که اون هیجان کاهش پیدا کنه. همچنین اگر ببینید چه زمانهایی میل به انجام خود ارضایی در شما میتونه بسیار زیاد باشه. سعی کنید فعالیت هایی رو در اون زمانها برای خودتون تعیین کنید که در واقع در اون زمانی که میل شما افزایش پیدا میکنه شما سرگرم انجام کار دیگه باشید و وقت برای انجام خود ارضایی نداشته باشید. برخی از افراد ممکنه زمانی خود ارضایی انجام بدن که تنها باشن یا بیشتر احساس تنهایی میکنن. به همین دلیل هرچی که زمان تنهایی خودتون رو کاهش بدید، احتمال اینکه خود ارضایی هم کاهش پیدا کنه هستش. مثلا با دیگران وقت بگذرونید، با خانواده بیشتر برید بیرون، مشغول باشید، با دوستانتون مشغول باشید. هرچی که راه‌های مختلفی رو در واقع پیدا کنید که زمانهای تنهایی شما رو کاهش بده، میتونه برای شما مفید باشه. مثلا میتونید همونطور که گفتم با دوستان، خانواده‌تون ملاقات کنید، در کلاس‌های مختلف شرکت کنید، به باشگاه‌های ورزشی بپردازید و در واقع در اجتماع و با مردم افراد مختلف ارتباط برقرار کنید. که گفتم ورزش یک روش بسیار مؤثر برای در واقع کاهش تنش و تمرکز انرژی هستش، انرژی مثبت هستش. یعنی چی؟ ببینید فعالیت‌هایی مثل شنا، مثلا دویدن، وزنه برداری، فعالیت‌هایی مثل باشگاه‌ها در واقع بدن رو تقویت می‌کنه و باعث در واقع آزاد شدن اندروفین در بدن میشه که باعث ایجاد احساس خوب میشه. هر چقدر که این احساس شادی و آرامش در شما بیشتر باشه، میل به خود ارضایی رو در شما کاهش میده. زمانی که خود ارضایی اجباری میشه ممکنه دلایل مختلفی داشته باشه. به عنوان مثال ممکنه به دلیل مشکلات روانشناختی حل نشده باشه، مسائل رابطه‌ای باشه، دیدگاه‌های محدود کننده مثل فرهنگ و یا در واقع دیدگاه‌های دینی درباره خود ارضایی باشه، ارتباط جنسی ضعیف و یا عدم مهارت و یا عدم آموزش جنسی کافی باشه، تفاوت‌های فرهنگی در بیان جنسی، تعارض‌های فرهنگی و مذهبی هم که گفتم. با این حال داشتن یک گروه حمایتگر، یک گروهی که مورد اعتماد فرد باشه میتونه برای برخی از افراد جامعه که احساس گناه میکنن مفید باشه. مثلا یک گروه حمایتی به شما کمک میکنه که ناراحتی ها و نگرانی ها و احساسات شرم و گناه خودتون رو ابراز کنید بدون اینکه مورد قضاوت قرار بگیرید و با توسعه شاید راهبردهای مقابله مثبت به شما کمک میکنه که به مرور زمان اون شرم و گناه رو کنار بذارید و یا زمان کمتری رو حتی به خود ارضایی در واقع اختصاص بدید. خود ارضایی معمولاً اثرات منفی ایجاد نمی‌کنه، عوارض جانبی نداره. با این حال اگر از روی اجبار باشه، ثابت و یا در واقع شدید باشه، ممکنه یک عوارض جانبی برای فرد ایجاد کنه، مثل اینکه مثلا در مردان انجام خود ارضایی شدید ممکنه که باعث تورم آلت تناسلیشون بشه. گاهی وقتها خود ارضایی های شدید یا مثلا بیش از حد ممکنه که باعث خارش و یا تحریک پوست بشه که معمولا اون هم بعد از چند روز از بین میره. احساس گناه ممکنه که در بعضی از افراد به وجود بیاد. اگرچه خود ارضایی
ناسالم و یا اشتباه نیست. برخی افراد ممکنه که باعث دچار احساسات منفی و یا احساس گناه بشن و یا احساس گناه رو تجربه کنن. در واقع همینطور افسانه هایی که میگن خود ارضایی باعث ناباروری، باعث کوری، کچلی و نازایی میشه، همه اینها اشتباه هستن. چه زمانی خود ارضایی مشکل ساز هستش؟ ببینید، اگر خود ارضایی، همونطور من بارها توی ویدیوهای قبلی که درباره خود ارضایی هست هم گفتم، اگر اثر منفی بذاره روی زندگی فرد، یعنی چی؟ یعنی سایر بخش‌های زندگی فرد رو تحت تاثیر بذاره، مشکل ساز میشه. مثلا اگر انجام خود ارضایی باعث تداخل به ارگاسم رسیدن در رابطه جنسی با در واقع شریک جنسی بشه، ممکنه که دیگه الان در این صورت ارزش اون رو داشته باشه که فرد خود ارضایی رو در واقع ترک کنه و برای ترک کردن اون کمک بگیره. در برخی موارد خود ارضایی ممکنه که یک رفتار جنسی اجباری بشه. یک رفتار جنسی اجباری شامل یک مشغله شدید و تکراری با تمایلات، تخیلات و یا رفتارهای جنسی هستش. باید این نکته در نظر بگیرید که داشتن میل جنسی زیاد با داشتن یک رفتار اجباری متفاوت هستش. این دوتا رو با هم دیگه در واقع نباید قاطی کنید. رفتار اجباری میتونه مشکلات روانی، اجتماعی و یا ناراحتی برای فرد ایجاد کنه که این باعث میشه که فرد از اون رفتاری که داره انجام میده لذت نبره. خود ارضایی وقتی که یک اجبار میشه مشکل ساز هستش و نیاز هست که متوقف بشه. به طور خلاصه اگر بخوام بگم، در بیشتر موارد خود ارضایی بخشی از تمایلات و رفتار جنسی افراد هستش. فرکانس خود ارضایی از فردی به فرد دیگه میتونه متفاوت باشه و هیچ چیز نرمال و عادی وجود نداره. با این حال اگر خود ارضایی در واقع با سایر جنبه‌های زندگی فرد تداخل ایجاد کنه و بخش‌های زندگی فرد رو در بر بگیره، شروع به ایجاد ناراحتی میکنه و ممکنه که کاهش دفعات خود ارضایی بتونه به فرد کمک کنه برای از بین بردن اون تنش‌ها. راه‌های مختلفی برای توقف خود ارضایی وجود داره، از جمله پورنوگرافی، توقف تماشای پورنوگرافی و یا تمرکز بر فعالیت‌های دیگر. همینطور اگر فرد مشکوک هستش که به نوعی با اجبار جنسی روبرو هستش، این مشکل نوعی اجبار جنسی هستش، کمک گرفتن از یک درمانگر و متخصص حرفه‌ای میتونه بسیار مفید باشه. ممنون که با من همراه بودید. لطفاً اگر در یوتیوب من رو دنبال میکنید سابسکرایب کنید، اگر در اینستاگرام هستید فالو کنید و این ویدیو رو با دوستانتون به اشتراک بذارید. لطفاً نظرات خودتون رو در کامنت ها بنویسید. ممنونم.